هر سحر با یاد یزدان خیز از پهلوی راست، سجده کن آیت بخوان فردا قیامت جای ماست. این جهان بر کس ندارد ذره عهد وفا، او خان و خاک گوری تاریک خاک تیره جای ماست. میرسد روزی که ما را مرگ مهمان می شود، خانه آباد ما آن روز ویران می شود. گر بگیرند جان ما آن روز به فرمان خدا، بر سری بالین ما صد آه افغان می شود. گر کسی نیکی نکرده است یک دم در امر خود، او گویمش یاران آن روز او پشیمان می شود. عاشقی دنیا نگردید، فکر بیش کم کنید، زان که تن با یک کفن در خاک یکسان می شود. ای از سنجان گر توانی نیکی را بسیار کن، هر کی این کار میکند جایش گلستان می شود. طفل دیدم که یاد مادر میکرد، هم سجده به پای مادر اندر میکرد. غافل پدر ولی که ما این دریو، در کاسه زر نان او تر میکرد. قدر مادر گر بدانی او صاحب دولت شوی، او خاک پایش گر ببوسی داخل جنت شوی. حرمت مادر بدانه گر پسر، میدید باغی مرادی تو ثمر. گر برنجانی پدر یا مادر، میشوی همچون گدای در بدر. الا مادر تو باشی خوار نمیشم، هزار دردم رسد بیمار نمیشم. اگر باشی کنارم مادری جان، در این دنیا دیگر افگار نمیشم. تا پای روان دارید صد شکر خدا گویید، تا نیمه نان دارید صد شکر خدا گویید. از گنج همه دنیا بالاتر بالاتر، او چون مادری جان دارید صد شکر خدا گویید. او چه دیگر ای کاش باز عمری دیگر می داشتمی، پیش پای یا چجام گل می کاشتمی. گل می کاشتم، گل را صدرنگ می کاشتم، خاکای قدمشا بدیده می برداشتم. آچه دیگر ای به خدا که آچه دیگر ای، باورم کنین آچه او جان جیگر ای. در خوابم دیدم آچم خمیر کرده استای، رفیدش به دستی راست کلشفتی بسته استای. ای چکدانی او علاو بروش سوخته استای، ای خوابم خستم دیدم که آچم نه استای. آچه دیگر ای به خدا که آچه دیگر ای، باورم کنین آچه او جان جیگر ای. ای آچه کجایی او بگویی بچه جان، او من در برکت باشم او بگم جان آچه جان. این لحظه را من به نرخ دنیا ندیم، او این لحظه غنیمت به دست ای آچه جان. آچه دیگر ای به خدا که آچه دیگر ای، باورم کنین آچه جان او جان جیگر ای. در جان سلامت اکا، سلامت باشی.